تمرین بهت میدم برای اینکه بتونی حرکت کمان رو بری. خب یک مثلا میتونی روی شکمت بخوابی، دستتو ببری بالا، پا پایین، پیشونیتو روی زمین بذاری، بیای بالا، برگردی. این حرکت رو میتونی چندی مرتبه تکرار کنی و در نهایت بالا نگه داری. تمرین دوم، دست و پای مخالفت بالا کشیده باشه، دست و پای مخالف دیگه تو توی همدیگه رو بگیرن، دم بگیر، بیار بالا، نگه دار. زانو صاف، حواست باشه سرت از بازوت نزنه بالاتر، گوش و بازو کنار هم. و اینو میتونی در سمت دیگه هم تکرار کنی. تمرین بعدی که خیلی خوبه که دوتا آجرتو برداری، یکی از آجرتو به این شکل، یکی دیگر رو رویش قرار بدی، قفسه سینه رو بدون اینکه به قفسه سینه فشار بیاد روی آجرت قرار بدی، پاتو بیاری بالا، بگیری. این کمکت میکنه که سینه رو کاملا باز کنی که بعد در نهایت بتونی بدون وسیله آجر یا طناب از این وضعیت بیای بالا و در نهایت رونت از زمین جدا کنی.